نفقة إنجلي كفاية كننده از تعام، شراب، لباس و جای زیست و غیر از چیزهای است که برای انسان لازم است. هر آینه الله سبحانه و تعالی امر به نفقه همسر کرده است که فرمود صاحب دارایی باید که از دارایی خود خرج کند و آن کس که رزق بر وی تنگ کرده شد باید از آن چی خرج کند که الله به او داده است. الله سبحانه و تعالی هیچ کس را تکلیف نمی کند مگر به اندازه آن چی به او داده است. الله بعد از تنگ دستی آسایش را پدید خواهد آورد. سوره طلاق آیه 7. و برای نفقه شرط های است که باید آن را رعایت کرد. از آنها یکم به شوهر واجب است که به نیکی همسرش را به نفقه تأمین کند. دوم به شوهر واجب نیست که پیش از دخول و بعد عقد همسرش را به نفقه تأمین کند. سوم نفقه همسر باید به قدر کفایه باشد نه زیاده از آن و سبب مفلس شدن شوهر از گردن او این نفقه ها ساقط نمی گردد. چهارم اگر در نفقه همسر شوهر دشواری کشید و همسر صبر نکرد پس نکاح آنها بیکار کرده می شود. پنجم نفقه همسر را دیر و یا بر وقت تأمین کردن امر مباح است به شرطی که به همان اتفاق کرده باشند. ششم آن نفقه های گذشته که در گردن مرد بود و آن را اجرا نکرده بود از گردن آن ساقط نمی گردد و او در نزد همسرش قرضدار است. هفتم به شوهر واجب است که در نفقه و جایزیست بین همسران خود عدل بکند. هشتم اگر زن از شوهرش جدا شد نفقه او از گردن شوهر ساقط می گردد. نهم نفقه زن در حال نبودن شوهر یعنی در سفر است و یا در دولت دیگر از گردن او ساقط نمی گردد.